درود میفرستم خدمت همه شما دوستان و همراهان. اینجا کانال رازه، من فراز هستم و امیدوارم که تو هم هر کجای دنیا که هستی لبت خندون باشه، دلت پر امید باشه و همه چی طبق روال پیش بره و توانایی انجام سهم و نقشمون رو توی زندگیمون داشته باشیم. خیلی از مواقع سهم و نقشمون دقیقاً رابطه مستقیم با میزان موفقیتی که حاصل میشه نداره، فقط سهم و نقشه، باید انجامش داد. خدا رو شاکرم بابت اینکه توانایی و قدرت روشن کردن این میکروفون رو دارم. حالم خوب نباشه این کار رو انجام نمیدم تا موقعی که حس نکنم که اون انرژی لازم نباشه. هیچ وقت به خودم این اجازه رو نمیدم صرفاً چون که هر روز دارم این کار رو انجام میدم بیام این میکروفون رو روشن کنم و بخوام وقتتو بگیرم. مطمئن باش همیشه با حالی خوب، با دلی پر امید برای خودم و خودت میام این کار رو انجام میدم. اینو خواستم بگم بدونی که این کار رو بر حسب عادت انجام نمیدم، فقط و فقط انرژی هستش که در جریانه و تو هم یکی از دونه های این زنجیر عشق و امید هستی که با حتی گوش دادنش داری کمک میکنی که این به گوش یکی دیگه برسه و این خیلی جالبه. این خیلی جالبه که اگر این ویدیو، این پیام باعث حال خوبی یک نفر یه گوشه دنیا میشه، تو هم سهم داری، تو هم نقش داری. حالا ممکنه مثلا تعجب کنی بگی مثلا من چه نقشی دارم؟ همین حضورت، همین شنیدن این ویدیو، همین که هر روز اینو باز میکنی مثلا باعث میشه که اینو به الگوریتم یوتیوب بگی که مثلا این محتوا واسه من جالبه. همین باعث میشه که بخواد این ویدیو رو به یک نفر دیگه پیشنهاد بده و شاید برای اون جالب باشه، شاید یه کمکی اون لحظه بهش بکنه. اینجوریه که تو هم مفید واقع میشی و مفید هستی. اینو دوست داشتم بگم و بابتش ازت تشکر کنم. زیاده گویی نمی کنم، با هم دیگه آماده میشیم برای پیام امروز که ببینیم کائنات در قامت کلام حافظ چه پیامی داره، چجوری میخواد ما رو آگاه کنه. پس چند ثانیه سکوت میکنم تا تو تمرکز کنی. دوش می آمد و رخساره برافروخته بود، تا کجا باز دل غمزده‌ای سوخته بود. رسم عاشق کشی و شیوه شهرآشوبی جامه‌ای بود که بر قامت او دوخته بود. جان عشاق سپند رخ خود می دانست و آتش چهره بدین کار برافروخته بود. گرچه می گفت که زارت بکشم می دیدم که نهانش نظری با من دل سوخته بود. کفر زلفش ره دین میزد و آن سنگین دل در پیش مشعلی از چهره برافروخته بود. دل بسی خون به کف آورد ولی دیده بریخت، الله الله که تلف کرد و که اندوخته بود. یار مفروش به دنیا که بسی سود نکرد، آن که یوسف به زر ناصره بفروخته بود. گفت و خوش گفت برو خرقه بسوزان حافظ، یارب این قلب شناسی زکه آموخته بود. بریم با هم سراغ تعبیر و تفسیر این غزل از حافظ شیرازی. حافظ توی بیت اول یکم ناراحته، یکم نظاره‌گر بی‌وفایی بوده. میگه دوش می آمد و رخساره برافروخته بود، تا کجا باز دل غمزده‌ای سوخته بود. میگه دیشب چهره یارو دیدم که گلگون بود و داشت با حالتی اشوه کنان عبور میکرد. میگفت نمیدونم دوباره کجا دل کی رو گرفتار کرد و آتش به دل کی انداخته. ناراحت تر بیت دوم میگه رسم عاشق کشی و شیوه شهرآشوبی جامه‌ای بود که بر قامت او دوخته بود.
میگه راه و رسم عاشق کشی و شهر رو به هم ریختن. شهر رو به هم ریختن یعنی از طنازیش و اشوه‌گریش که نظم و انضباط یک شهر به خاطر زیبایی یار به هم ریخته است. میگه همچین حالتی و همچین فتنه‌ای مثل لباسیه که برایش دوخته شده و برازنده قد و بالای یار بی‌وفاست. میگه خوب به تنش نشسته چنین رفتاری. به زیبایی هرچه تمامتر میاد اینجا از سپند، همون اسفند خودمون استفاده میکنه. میگه جان عشاق سپند رخ خود میدانست و آتش چهره بدین کار برافروخته بود. میگه جون عاشقا، یعنی وقتی که دلبری میکرد، هر یک نفری که جونشو به آشوب میکشید به خاطر این قضیه مثل دونه های اسفند میدونست که برای دفع بلا و چشم زخم برای خودش اینو قرار داد. به خاطر همین بوده که آتش رخساره خودش رو شعله ورتر میکرده که چشم نظر داشته باشه و اون پلیدی ازش دور بشه. گرچه میگفت که زارت بکشم، میدیدم که نهانش نظری با من دل سوخته بود. میگه هرچند که به هم میگفت تو رو به خاری و زاری خواهم کشت و روزگارتو سیاه میکنم، میگه اما از چشمونش میخوندم که با من رنجیده توی تنهایی خودش باز به هم عنایتی داشت، باز به هم یک لطفی داشت، با هم مدارا میکرد. میگفت باز یک گوشه چشمی داشت به هم. توی بیت 7 که جالب میگه یار مفروش به دنیا که بسی سود نکرد، آنکه یوسف به زر ناصره بفروخته بود. میگه دوستی و همدلی رو برای مال دنیا از دست نده. این خیلی مناسبت داره برای دوستیایی که بر مبنای نفع مالی شکل میگیره. حتما دیدید دیگه خیلی از رفاقت‌ها به خاطر مسائل مالی، نفع مالی، زرق و برق، خیلی از مسائل دیگه شکل میگیره. میگه یا همچین رابطه رو شروع نکن، یا اگر تو رابطه‌ای بودی، توی رابطه دوستی بودی که مال دنیا درش نقش نداشت، اون دوستی رو به خاطر اون قضیه کنار نذار. چرا که یوسفو به چند پول سیاه فروختن که چندان سودی هم نداشت، همون قصه برادرانش. و میگه که خیلی مال دنیا رو توی روابط خودت در نظر نگیر. بریم حالا با هم سراغ تعبیر این ابیات برای امروز خودم و خودت، ببینیم چی دستگیرمون میشه. پیام میگه که وقتی صحبت توی خود ابیات از گلایه بود، وقتی آدم لب به گلایه باز میکنه، سخن میگه که یه دردی داره. خیلی از مواقع توی حالت خوب و خوشی که هستیم، توی از یک رضایتمندی که داریم، یک موفقیتی نصیبمون شده، تا حالا شده اون لحظه مثلا غر بزنیم. معمولا موقع کسالت، کسلی، خلق تنگ میایم سراغ این موضوع که بخوایم صحبت از گله و شکایت بکنیم. میگه ظاهراً تو شرایطی که هستی یکم دچار گله و شکایت و یأس و ناامیدی شدی که اگر همراه این چنل بوده باشی و با من همراه بوده باشی، به این نتیجه رسیدیم که خیلی از مواقع این یأس و ناامیدگی و دلشکستگی فقط و فقط برمیگرده به خود من. دیروز راجبش صحبت کردیم که چقدر خوبه از خدا خواستیم کمکمون کنه که درک کنیم اون لحظه‌ای که هیچی عوض نشده باشه
ولی همه چی خوب شده باشه. یک دنیا معنی درش هست. الان هم صحبت از همینه. میگه شاید الان توی اون شرایطی نباشی که آقا دیدمون مثبت شده باشه، شاید تو اون شرایطی نباشیم که بتونیم آگاه باشیم، به هوش باشیم. مگه خود من که میام اینجا این حرفا رو میزنم مگه به والله که نیستم، به والله که نمیتونم، دارم پیامو فقط میخونم. میگه خیلی از مواقع تو شرایطی هستیم که اصلا نمیتونیم اون جنبه خوبو ببینیم. مثلا تو دندون درد داری، خب مثلا موقعی که دندون درد رو داری تجربه میکنی مگه میتونی آگاه باشی، به هوش باشی؟ و پیامم الان میخواد همینو بگه. میگه توی یک یأس و ناامیدی هستی، داری خون دل میخوری، اوضاع باب میلت نیست، بر وفق مرادت نیست. میگه توی همچین شرایطی نبینم که امیدتو از دست داده باشی. بدون که این اوضاع همیشگی نیست و روزگاری قراره که شرایط بهتر و بهتر بشه و باب میل تو بشه و اون سطحی از انتظاراتی که امروز برات برآورده نمیشه 2 صباح دیگه استاندارد میشه برات، جزو حداقل ها برات میشه و باز اون موقع است که تو چیزی زیاده تر میخوای که بجا هم هست، برای اینکه قرار ما کیفیت زندگی رو بالاتر ببریم، برای اینی که بهتر زندگی کنیم، در آسایش بهتری قرار بگیریم و باز هم یک مقدار روی بدی از زندگی رو تجربه میکنی تا دوباره روی خوشش رو بهت نشون بده و باز یک سطح ارتقا پیدا میکنی. چرا؟ چون دوباره خواستهات برآورده میشه و باز یک حداقل دیگه‌ای برای تو رقم میخوره. موضوع چیه؟ خیلی از مواقع ما دوچار شور حسینی میشیم. خیلی از مواقع ما این استنباط رو داریم که مثلا 2 قطبی هستیم، یک لحظه پایینیم یک لحظه بالا. شاید این واقعا برای همه ماها اینجوری باشه. لحظه‌ای دوچار شور حسینی میشیم، دست به یک کاری میزنیم و بعد رهاش میکنیم، ادامهش نمیدیم. پیام میخواد بگه که تو چنین شرایطی ایراد نداره اگه رهاش کردی، ولی بدون که اون باید ادامهش بدی. شاید اون لحظه نتونی، در ادامه باید ادامهش بدی. استمرار، داشتن استمرار. یه دونه پست دیروز توی کانال تلگرام گذاشتم، متنی بود از جای اسکرین شات گرفتم، یه جمله کوچیکم من بهش اضافه کردم و خواهشم اینه که اگه تا به حال وارد کانال تلگراممون نشدین، آیدیش همینجا روی صفحه هست، داره چشمک میزنه، وارد بشید و بعضی مطالبو که میدونم مناسبت داره با پیام اون روز اونجا منتشر میکنم. دیروز صحبت از همین بود تو جمله که استمرار داشتنه که میتونه ما رو به مقصدمون برسونه. استمرار یعنی چی؟ یعنی علیرغم این که امروز حال خوبی ندارم، دلخوشی خاصی ندارم، انگیزه ندارم، امروز اون غذایی که دوست دارم باب میلم نیست، امروز پارتنرم توی زندگیم نیست، امروز اون محرکی که منو به حرکت در می آورد توی زندگیم حضور نداره، امروز هوا باب میلم نیست، ولی اون کار روزانه و اون سهم و نقشمو انجام بدم علیرغم این که از انجام دادنش هیچ لذتی نبرم. این به نظرم یک شیوه زندگی با شرایط مدرنیته امروزه که باید باهاش کنار بیایم. خیلی از مواقع حال و حوصله نداریم، میگیم ای بابا فلش کن. نه، اینجوری نیستش که سهم و نقش باید انجام داده بشه. پیام ازت خواسته که صادق و درست کار باشی. این یه چیز خیلی طبیعی، اصلا توضیح دادن نداره. با سیاست ترین افراد کسانی هستند که صداقت دارن. صداقت یکی از اون به شدت ماهرانه ترین سیاست هایی که به نظرم یک انسان میتونه توی زندگیش داشته باشه. صادق باشه، اول با خودش. با خودت که صادق باشی دیگه نمیتونی با دیگران ناصادق باشی. دیگه کار بد کردن واسه سخت میشه. حالا کار بد هرچی میتونه باشه، هرچی میتونه باشه. این قسمت پیام برای اون دوستانی که نیت احساسی داشتن مناسبت داره. اینکه اگر کسی رو دوستش داری باهات سردی میکنه، ناامید نباش. همونجوری که توی بیت خود غزل هم بود، در
باطن داره بهت فکر میکنه. هرگز عشق و دوست داشتن و با پول و متاع دنیا عوض نکن. هیچ وقت این کار رو نکن. هیچ وقت عشقی رو به خاطری که پول و ثروتی که پشت اون رابطه هست نخواه که شروع بشه، چون اون عشق نیستش. اون لحظه فکر میکنی که عشقه. موشکافانه و جستجوگرانه اگر پیداش کنی و اگر دیدی مسائل مالی درش نقش داره، بذارش کنار خواهشن. نه وقت خودتو بگیر نه کس دیگه ای رو. ارزش عشق بسیار بالاست و اگر اونو بفروشی ضرر میکنی. و چقدر خوبه که راجع به این مسائل با یک نفر که امینت هست مشورت کنی. این بود پیام امروز. من ممنونم که تا اینجا با من همراه بودی. امیدوارم الان که میخوام ازت خداحافظی کنم، فارغ از نیتی که داشتی، این پیام یه گوشه ذهنت یه جا باقی بمونه. شاید یه روز یک تصمیم بهتری رو بگیری. جدیدن هم وضعیت اینترنت یکم نابسامانه. اگر میبینید یک روز ویدیو نداریم، دلیلش این نیستش که من تنبلی کردم، دلیلش اینه که اینترنت یاری نکرده و به موقع آپلود نشده. اینم قبلا گفتم، قبلا ما به صورت ویدیو تصویری بود، ولی با توجه به شرایط اینترنت چون نمیتونم اون ویدیو رو با کیفیتی که دلم میخواد آپلود و پابلیکش کنم که قابل دیدن بشه، ترجیح میدم که حداقل همین صوت باشه که با کمترین میزان حجم اینترنت قابل آپلود شدنه و حداقل اون کیفیت قابل پخش شدن رو داره. بر من ببخشید، فکر نکنید تنبلی میکنم، فقط دارم صدا رو ضبط میکنم. اینو دوست داشتم بگم، گرچه اینقدر شما دوست داشتنی و مهربون هستین که نیازی نمیدیدم اینو بگم، ولی وظیفه داشتم این توضیح داده باشم. پروردگارا مرا به بزرگی چیزهایی که داده ای آگاه کن، تا کوچکی چیزهایی که ندارم آرامشم را برهم نزنه. پروردگارا اگر قرار است بسازیم قدرت ما، اگر قرار است بسوزیم طاقت ما عطا بفرما. به حق عزت دیاریمون کن که دیرتر برنجیم، زودتر ببخشیم و کمتر قضاوت کنیم و بیشتر فرصت بدیم. پوینده باشی و پایدار.